دوستان سلام، به کانال یوتیوب مجموعه تعمیرگاهی کارنکام خوش اومدید. امروز تو این ویدیو میخوایم براتون نحوه سرویس کامل فن و هیتسینک دستگاه HP ProBook مدل 4520S رو بهتون نشون بدیم. با ما همراه باشید. این دوتا پیچ رو یادتون نره، معمولا از قلم میفته و باعث شکستن قاب بالای کیبورد میشه. پیچ زیر دستگاه زیاد نیست، فقط 3 تا پیچ زیر همین قاب در محفظه باتری هست و باقی پیچ ها زیر کیبورد قرار داره. خب باز کردن زیادی هم لازم نداره، فقط یه سینی هستش زیر کیبورد روی فن که یکی دو تا پیچ داره، اونو باز کنید فن و هیتسینک دستگاه در دسترس قرار میگیره. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه اینطور بوده لایک و سابسکرایب و کامنت فراموشتون نشه. ضمناً میتونید برای ادامه مشاهده روی یکی از این ویدیوها که براتون گذاشتیم کلیک کنید. شاد و سلامت باشید.